داوود جان بله. مشتک کندن یاد داری؟ نه. نون خورده یاد داری؟ ها؟ بله. به گردن بند باشه، شیطونی نکنی. خوبه؟ پیار من نگی که مادر من بگه ماسال گیل لگمه بخورده. خب که گردن من بند اگه ببینم به می سالت ماسه میته به تاری تو بزنون که تو به یک بخور بله سیبوی دوغ بدی. نمیگی؟ نه. خدا بزرگو دوجو برکت بده. خدا بگو عمر بده اینا رو. نه بله. خب کم کم متر کنی، بفهمیدی؟ همیت کیف میدنی وخش. یا خوندنی هم بکو داود. نه من یاد ندارم. بو خوند اگه بابا با تو دوغم میدم اگه بخونیم بس کرم میدم. ها؟ یاد ندارم بخوندم. با قربان دم دروازه میشم بی بی سنم جانم انار سیستانم صدا تر میشنوم بزغاله میشم بی بی سنم جانم انار اینا جلویت بود من بیتر نبود. بله. تو بلیو نگو بگو بله. بفهمیدی؟ بله. انا با میگه بله ها بگو بله. بله. بفهمیدی؟ بله. آفرین. کو بگو نه خیر. نه خیر. ها داوید جان ما چه سعی کنیم بشوده. خب بده فکر. گردن همه بند باشه که بشوده. داوود جان بله. بگو چی مادر تو باشه ایله بشیشون به تا میدم. خوبه
باز اینا با تو میدم خوبه؟ خوبه. دل من با تو بسوخی ما خیلی نخوری بفهمیدی؟ خوبه. بخور دیگه مکیون خوبه. بخور بخور بخوریم منو. بگه بخور بخوریم. من بخور پس خوراتو میکنم بابا من بیام مادم هیچی نگی بابا جمع کن یه قایم کن قایم کن که بابا میبیام هیچی نگی نام خدا خوب بو شده سعی کردم چه کار میکنی بابا؟ چه اینجا شیشته ای؟ بله این چه بی ماسار سالتا ماسه کمی به تعذیر اختومه او رد سطل ما سیلدی رد از این گلدی بغدر دست مادر کو بده تکونده. خب تو چی کار داری میمیته کارو؟ مادر ما گفتم امروز شونه ما درد میکنه خب باز نمیدی باز رد از این گپاری ردی سکو برو به خانه خاله خو بگو بشکای شیر خور بیاریم به کنار کوچه کنه با شیران مایم ببرم به شهر شیرا شما رو بردارم بخزه اورم می خود خو باز ببری نه بشی ببر دیگه ببرم خود خو ببر دست نکنی که گردن ما باید بردار ببرم خود خو ماسار دست نمیده به تا گوشت بزنیم کتاب سراخ و شیلو بچیلیم خوبه بریم خیر بریم زودی بیای خب بابا ما چون چریت دل ما درد میکنه کمتر دیشه به تو بودم که چیره کمتر من چون با خوش دارم برو دیگه نه امیر میتا کندومی چه شدم دوباره تکون نده دیگه بعضی میشه بریم چه کاره میخوایی و شما برای شیرار دیگه جمع کردیم اگه کی خرابه نه که پیادری کرده برو مثل که چاش زیاد نون خودی برو شما گودری شیرار جمع کردیم این همه 2 تا 20 لیتره اونا رو بگو میگم بگذاری خاله بدم کوچه که پیرم میاد هر روز نمیگذارم بگو دم کوچه خودی نمیفهمم دیگه برو بابا خاله من همه روز گپ گندی با شما گم چه کارم دو نداده باشه دیگه هر کی بگفته باشه خیره دو ندادن دو هم بدتر چی گفتم خاله من گفت که مادر چیز پیار تو چی چی رقمه که تال 15 16 تا 20 لیتر ما رو ببردن انا اصلا خبر قال اکر به من میارم اما چون یک روز میگم پولا ما گم شده یک روز میگم اما چون مولا ما این پولا رو با باله چی بدیم یک روز میگم مولا ما چون پولا ما این جمع کنیم خود ما بخیر مجلس داریم پولا به کار باز میدیم پولا شما دیگه بعد از این گپاری رو دیگه برو دیگه نای کرده نرو برو خوبه اما داوی تا نگذاریم اینجا بشینه و میخوره برو تو برو گردن ما بند باشه میخوره وای بعد شرایط شده موجوده بود خوشلوچی مال براخ میکشه این وضعی حال وقتی نبگم کار خدمتی هر دم به جفنگ میگم یه ایجی تو پیش کرد او جاکرم بده پیاله رم بده بیا میبینم میگم را رفتن نمیتونم بیا بس اگه سر چون راست خور بگم ما
تازی چی رشته؟ ماست اشتم. ماس بود؟ بله. اشته ماسا بوده؟ ماست که جمع ماش که میتونم دام. یعنی این کو آره کو اونه که تکنیم چی شو؟ خورده. کی خو؟ هیلک خو؟ بله. مبارک باشه اینجا نشونم که چون گرده به داد گرفته راه رفته نمیتونم یک جک دو قدم بالا کرده خانزاده باشه بیای خودتو کار دارم دوغ بات تکون میده نه نگفته دوغ تکون یا برو تو باز من خود از این گم میزنم بس سردارم جان اشترمو خوبی بخیری چیالاوا خوبی بخیری چیراسی چیالاوا جونجوری بخیری چیالا خیرات این طرف ما دیگه چه کار کنیم میایم دیگه شما خبر میگیم که خوشحال که هستی شکر الحمدلله خیرات موجود گفتم از بعد بیایم بیسکلی شیری داریم همین شیرا ما رو هم ببریم شیرا شما بله ها آخ شیرا شما که چند دفعه بیاوردم ببردم گفتیم چون ارزون برمیداری قیمتی ارزون ما نماییم این بوریال چکار شد باز حال پشیمون شده که بیا شیرا ما رو ببر خب غمی نداره ببخشیم دیگه همین شیرا ما رو هم روز بیسکلی میشه همینا رو بیایم ببریم موجود شیرایی که ما دی پی و بالا همه جمع کردنی به جمع منه رسم ابو که ضرب مسئله که بشنیدی بله که میگن او درس را گیلو که دختر همسایه خلمو که حالا اگه با ما که میرسید ما چون دوری به شما ارزون برد میداریم سری په ارزون برد میداریم ما هم زحمت میکشیم با که سچار تیل میخوره با که شو که میام یه شونه میفته رسم اینا به مفت نیه رسم حالا که سیکو مشکل نداره بله ها به یک شرط به یک شرط شیراتون مهم خوب گوشا خواکو شیراتو تست میکنو میفهمی اگه یک چکه اودش من نمام شیراتو آره خلاصه به تو بگم قبول دارم او روز 20 کیلو که با ما قرارداد میکنی شیرکا خور بیار خودتو به درس را یا به دم کوچه بگذار ما به خدمت تانیم و شاید هم که قول دادی مو نریزی چون همین مردمی که شیر از ما نمیخورن همیشه تعریف این منتقل میکنن میگن اشته شیر با خیری با برکتی پرمزه یکی نبودی اگه بگی اینا تو روشه یا بگی اودشته فقط همی قول ما تونه دلجمع باشیم فقط عده مردم که ما برمیدارم به 75 روپیه از سور به 80 روپیه چون تست کرده ما شیر خالص شما خب برای عزیز چشم همین تشیری که شما مایم ما هم برای شما بخیر خیلی بینی موجود خیلی بینی پیرشی بخیر بشی خب کار خدمت باشه سلامت بشی بخشش باشه دیگه صبح بخیر میام شیرا رو میدارم خب بخیر بشی سلام بابا خورم بگو و علیکم سلام